مستند داستانی ایران باستان، هخامنشیان. قسمت اول، کوروش کبیر، بنیانگذار شاهنشاهی هخامنشی. طلوع شاهنشاهی هخامنشی، داستان کوروش کبیر. کودکی کوروش. در دل دشت‌های پهناور، جایی میان کوه‌ها و سرزمین‌های سبز، کودکی به نام کوروش زیر آسمان آبی بازی می‌کرد. او از قبیله‌ای بود که شاید در نگاه اول کوچک به نظر می‌رسید، اما در قلب این کودک رویاهایی بزرگ زبانه می‌کشید. رویاهایی که روزی مرزهای ایران زمین را دگرگون می‌کرد. جوانی و اولین نشانه‌های رهبری. کوروش از همان کودکی با آموزش‌هایی آمیخته از خرد، شجاعت و عدالت بزرگ شد. او یاد گرفت که رهبری نه با قدرت بازو که با حکمت و احترام به مردم به دست می آید. در میان دوستان و بزرگان قبیله همواره به عنوان کسی که گوش می سپارد و تصمیم درست می گیرد شناخته می شد. اتحاد اقوام ایرانی. زمانی فرا رسید که قبایل پراکنده ایران به رهبری نیاز داشتند. کسی که بتواند میان اختلافاتشان پل بزند و همه را زیر یک پرچم متحد کند. کوروش با سخنانش درباره عدالت و آزادی توانست قلب مردمانش را به دست آورد. او نه با زور بلکه با اعتماد اتحادی میان پارس‌ها و مادها برقرار کرد و این اتحاد نخستین گام برای تأسیس شاهنشاهی هخامنشی بود. فتح بابل. اما بزرگترین دستاورد کوروش فتح بابل بود. بابل، شهری که زمانی بزرگترین قدرت جهان بود، حالا در برابر هوش و تدبیر کوروش زانو زد. اما این فتح متفاوت بود. کوروش به جای تخریب و خونریزی با صلح وارد شهر شد و با مردم بابل همانند شهروندان خود رفتار کرد. این روی کرد نه تنها اعتماد بابلیان را جلب کرد، بلکه نام کوروش را به عنوان رهبر عدالت محور در تاریخ جاودانه ساخت. اعلامیه حقوق بشر. کوروش با فتح بابل به مردمان خود وعده‌ای بزرگ داد: آزادی و عدالت. او با استوانه‌ای کوچک اما پرمعنا اصولی را نوشت که بعدها به عنوان اولین اعلامیه حقوق بشر شناخته شد. کوروش گفت: من فرمان می‌دهم که هیچ کس نباید بر دیگری ظلم کند. معابد باید بازسازی شوند و مردم آزادانه دین خود را بپرستند. این کلمات در زمان خود انقلابی بودند و همچنان پیام‌آور احترام به انسانیت هستند. میراث کوروش. کوروش کبیر نه تنها شاهی بزرگ که پدری برای ملت ایران بود، او میراثی بر جا گذاشت که تا امروز همچنان الهام بخش مردم جهان است. شاهنشاهی او با عدالت، حکمت و انسانیت آغاز شد و این داستان همچنان در قلب تاریخ می‌تپد. در قسمت بعدی به داریوش بزرگ سازنده شاهنشاهی می‌پردازیم.